طري حبا وطهرا يا سما، واملأ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن بللت أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سما، واملأ الأرجاء سحرا ونقا. بعضی از علما میگویند صلاح تمام کارهای بنده موقوف به نماز است. هرگاه بخواهی کسی را ببینی که الله او را دوست می‌دارد و او نیز در حقیقت الله را دوست می‌دارد و از او راضی است و الله نیز از او راضی است، به کسی نظر کن که او نماز را با آن طرز که الله فرموده است می‌خواند و هر کسی که نماز را با آن گونه‌ای که الله امر کرده است بخواند، درهای رحمت دنیا و آخرت برایش گشاده می‌شود. در همه کارهایش، در تمام امور دینی و دنیویش پیروز و کامیاب می‌گردد. حتی رزقی که به او داده می شود به سبب این نمازش است. اهل خود را به نماز بفرما و در ادای آن شکیبایی کن. از تو روزی دادن را نمی خواهیم، ما به تو روزی می دهیم. حتی نماز سبب دوری از کارهای زشت می گردد و نماز را برپا دار به درستی که نماز از کاری بی‌حیایی و فعل ناپسندیده منع می کند. هرگاه این فریضه الهی ادا کرده شود، الله به سبب آن بنده را از بدی به سوی نیکی می برد، از بدبختی به سوی سعادت، از راه هوا و هوس به سوی راه رضایش میبرد. نماز این یک امر بسیار بزرگ است. از این سبب هرگاه وقتی نماز درآید، بنده صادق و وفادار را میبینی که همه را میپرتاید و برای ادا کردن آن میشتابد. چگونه ای که عایشه رضی الله عنها از پیامبر صلی الله علیه وسلم روایت کرده است: جعلت قرة عینی فی الصلاة. و غیر از این دلیل های صحیح و واضح زیاد است که اولین امر بعد از شهادتین این نماز است و آن ستونی است که دین انسان بر آن پابرجاست. هرگاه وقتی نماز درآید، مردی موفق و خوشبخت برای ادای آن میشتابد. اما هرگاه بعضی را برای ادای نماز پند میدهی یا داور میشوی، سر میجنبانند و خلاص. لیکن این چی فایده؟ عبرت گرفتن این عمل کردن است. هرگاه انسان نماز را گرامی داشت، در همه کار موفق خواهد شد. از این سبب است که شیطان همیشه در کمین نشسته است تا انسان را از خواندن نماز باز دارد. یگانه تشویش و وسوسه و پریشان خاطری را تنها هنگام خواندن نماز احساس میکنی. چرا؟ زیرا شیطان تا چندی که میتواند مبارزه میبرد. زیرا او میداند که اگر بنده این عبادت را بر دوام انجام داد، در دنیا و آخرت کامیاب میگردد.